سلام. شنیدیم که از ترحم دمی ایسته ها به رحمت من خشک لب هم آخر ز تو در کنم گلوی بشکست اگر دل من به فدای چشم مستم سر خونه سلامم شکند اگر سبوی همه محسن تفرج به چمن روند و صحرا تو قدم به چشم من بنشین کنار جویی
دیدم که فراد و عراقی که تو هم ظالمایی.
گوشه قبر شهید هفتم یا امام موسی کاظم هشتم یا امام رضای غریب اون هست نبی الله به حمد و بی منت خدا علی و 11 فرزندش همه بر حق حجت خدا یا صاحب الزمان ابن زیاد بده بیدین لعنت 14 معصوم پاک نیمه کلام الله مجید نگهدارد گلدسته های طلا 117 کمر بسته مولا خدای 18,000 عالم و آدم بخی ختم شان نعمت الله ولی 20 که بر 20 بتون لعنت 20 بار و 20,000 بار جمال مرد